میلاد حالا ببینم میتونه از اینجا رد کنه یا نه. اوه اگین بازم آغاز توپ از دروازه. کورنر. یک صفر به سود تیم وست یورکشایر استار. بازم میلاد بود که دروازه لستر استار رو باز کرد. یاسر ابو عجب پاسه. ابو چی میکنه با این توپ؟ میلاد بازم ابو باز زمان یاسین. وست یورکشایر استار یاسین زمان هر دو برادر هستن اینا. ابو رو ببین چی میکنه حالا. به عجب چانسی باید گل شود. آره همیشه قهرمان است. کوئی گپ زیر بگی امروز که کبر ببری. آره پارتی میدی که نمیدی. نه این گپ بگی نال بگی. پارتی 100% است. Come زمان بازم زمان کنترل خوب. ابو ده حالا اوت به سود تیمی وست یورکشایر استارز. منون بازم یک اوت دیگه. میلاد حالا ببینم میتونه از اینجا رد کنه یا نه. اوه اگین بازم آغاز توپ از دروازه. کورنر. اوت. بازم یک صفر به سود تیم وست یورکشایر استار. بازم میلاد بود که دروازه لستر استار رو باز کرد. والدان فرید
الريف. Come on, Abu! میلاد آغازگر بازی. حالا بازم زمان، یاسر، ابو، اوت به سود تیم لستر استار. زمان نمبر 10 توی این طرف. زمان میلاد حالا میلاد کمان حالا کیپر بچه تو بسیار پاس ندی تو. بازم سیو خوب. اوت. عارف جمال اتای مکان استاشی جمال. جست میست. عجب چانس را از دست داده بود. میلاد ببینیم چی میکنه، از این توپ استفاده میتونه یا نه. لایک و سابسکرایب هم یادتان نره. امیت زمان چی بازی میکنه با تو. با اوت به سود تیم لستر استار. بازی آغاز شده، ببینیم چی میکنه، میتونه از این توپ استفاده کنه یا نه. فعلا ویست یورکشایر استار پیش است، یک توپ، یک گل پیشه. اوت. توپی که از کنار دروازه رفت بیرون. Jamalo, I love you. بازم اوت به سود تیم لستر استار. What him shoot, dude! Mela, come on! Oh, keeper. عجب پاسی. ابو چی میکنه با این توپ؟ میلاد، بازم ابو، باز زمان، یاسین. ابو شوت بزن. ببینم یاسین از این توپ استفاده میتونه یا نه. زمان،
بازم یاسین، جمال، دروازه‌بان ما. آگو بلشن نزن. آگو بلشن نزن کشالو. زمان ببینیم چی میکنه این بار. اوه آنلاکه. کورنر. Come back, guys. Yes, Justin, brilliant. Shoot. حالا کورنر میزنن تیم وست یورکشایر استار. ابو پشتی توپ. یاسین، میلاد، بازم میلاد، جمال، کورنر. Well done, Jamal. Jamal, well done, shoot away. Jamal. حالا دروازه‌بان تیم لستر استار آغاز نبازیره با دست دروازه‌بان وست یورکشایر استار. یاسین، زمان، هر دو برادر هستن اینا. ابو رو ببین چی میکنه. حالا به عجب چانسی، باید گل شوه. آغازگر بازی Come back! Boys, sit. Just sit. Why are you going up? Just sit. Don't go up. Defend. اوت به سود تیم لستر استار. ببینیم چی میکنه. از این توپ استفاده میتونه یا نه. اوت اگین. اوت. بازم اوت. Just sit. You don't have to go up. Yes. Press. Good. Brilliant. Hey, ref, come on. Right, sit then, just sit. Abu, right side, Abu. It's all right, Kong, relax. Come on. Out. اوه جست از کنار دروازه رفت بیرون. That was good man, that was good. حالا ببینیم این بار چی میکنه لستر استارز. اوت.
حالا تیم وست یورکشایر استار رفته فینال. مسیر آفتاب تیم وست یورکشایر استارز رفته فینال. well done guys. آفرین بچه های خوب. والا بردیم بچهای ریزان برد یام برد دیگه خب قهرمان همیشه قهرمانه دیگه. آره همیشه قهرمان است. وای گپ زیر بگی امروز که کبر ببری آره پارتی میدی که نمیدی نه این گپ بگی نال بگی آره پارتی 100% است. علاوه خصوص بخشی از جا کس از اون موتورای دراز کس گفتم کرام نمیگم. آره یک کس اشتار از میایه. ماشاءالله ماشاءالله